سلام بینندگان عزیز، برنامه اینستافست را از سامانه اویلا پیشکشتان میکنیم. در استودیو با شما من مروین هستم. یکی از ستاره‌های معروف استراد امروز صدرالدین نجمیدین پس از چند سال کلیپ نوش را در یوتیوب کانال خود نشر نمود. این آوازخوان 5 سال پیش همراه اویلش به کانادا رفت و در این مدت این سومین ترانه‌اش است که با نام بنویس برای مخلصانش پیشکش نموده است. یادآور می‌شویم که صدرالدین نجمیدین چند روز پیش در کانادا از جانب تلویزیون نوبل افغانستان با جایزه مخصوص قدردانی شد. زلیخا محمدشاه و یکی از ستاره‌های معروف تاجیک با جایزه آدمان طلایی سرفراز شد. او این جایزه را به خاطر دستاوردها و فعالیت موفقش در باکو پایتخت آذربایجان از جانب شبکه میلیونر کانسپت به دست آورد. در این مراسم شخصیت‌های معروف دیگر کشورها نیز اشتراک نمودند. از تاجیکستان تنها زلیخا محمدشاه و شرکت نمود و صاحب جایزه گردید. سراجدین فاضلوف یکی از معروفترین آوازخوان‌های کشور که چند باز سکوت داشت با یک ترانه زیبا و جالبش به صحنه برگشت. امشب گذشت زندگی مردی ندارد. صدای درد نام جدیدترین سرود این آوازخوان محبوب است که چند روز پیش در صفحه‌های اجتماعیش نشر گردید. نواهنگی که برای این ترانه ساختن در رابطه با یکی از موضوعهای داغ امروز جامعه ما می باشد و مناسبت نادرست خسرو خوشدامن را نسبت به کیلین نشان می دهد. در کلیپ دیده می شود که خسرو در بستر بیماری از رفتار نامناسب با کیلینش پشیمان می شود. سراینده با این ترانه‌اش گفتن می خواهد که چون این مناسبت به جداشوی عائله‌های جوان آورده می رساند. عزیزم، این خانه زیبا بر هوا هدیه تو. تشکر زیاد. فهمیدم که شوهرت به تو خانه زیبا هدیه کرده است. چرا غمگین می نمایی؟ بله خیلی خوشحال هستم، ولی نمیدونم که قالین‌های زیبا از کجا فرمایش دهم. هی، من به تو یک توصیه می دهم. میتونی از مغازه قالین‌های فورس فرمایش دهی. شخصا من از همونجا فرمایش دادم. بسیار زیبا و براحت است. дар мағозаҳои қулинҳои форс дилхо нақшҳои эронию туркӣ бо нархи дастрас ва сифати баланд пешниҳоди харидорон мекунем. дар ин ҷо бо тамоми табу завқ интихоб васеъ аст. шумо имкон доред аз хона набаромада қулинҳои дӯстдоштаи худро фармоиш диҳед. қулинҳои форс баҳри ҳузуру ҳалобати шумо ва рангинии хонадонатон қулинҳои назарраборо пешниҳод мекунад. барои интихоби васеъ шумо метавонед ба сомонаи мо назар кунед. خدایداد عارفی هنرمند و کارگردان تئاتر و کینوی تاجیک دعوا دارد که نبیره زنده‌اش را با کودک مرده عوض کردند. او در ویدیویی گفت از اینکه دخترش در سن 33 سالگی حامله‌دار شده است تمام خانواده خرسند بودند، اما خنک نظری دختران در سابق تولدخانه یکی پایتخت آنها را ناامید کرد. او گفته است دختری من پس از عذاب زیاد و خنک نظری دختران پسر تولد کرد، اما کودکش مرده به دنیا آمده است. و او تاکید کرد که آنها به این گپ باور ندارند و اعتماد سخت دارند که کودک را در تولدخانه عوض کردند. ادیبه میرزایی و معاون دیرکتور بیمارخانه مذکور در واکنش به این گفت دعوای هنرمند اساس ندارد و آنها الکی سنجش داخل اداروی را در مورد نقطه‌های این دعوا آغاز کردند. رستم عظیمی آوازخوان جوان کشور سرود نوش را با زبان‌های تاجیکی و ازبکی نشر نمود. رفتی و گفتی این خطی تقدیر دیگر ندارد چاره و تدبیر. او همچنین کلیپ زیبا و تاثیرگذاری برای این آهنگش ساخته است که انجام غم‌انگیز دارد. این کلیپ از زندگی پسر عاشق قصه می کند که به عسکری می رود و پس از تمام شدن خدمتش به دیدار معشوقش می شتابد، اما از پدرش خبر مرگ او را می شنود. پسرم شعلایت را دریا با خود برد. شهلا به تو منم مجنونی به لیلا سرگشته در کوچه غم ها. این کلیپ
клипро тарафдорон ҳунари рустам азимӣ хеле хуб пазируфтанд ва дар шарҳҳо навиштанд ки он дар сатҳи боло наворбардорӣ шудааст. бинандагони азиз, ин буд барномаи инстафейс ки бо ҷадидтарин хабарҳо аз олами шоу-бизнес пешкашатон шуд. моро дар сомонаҳои интернетӣ пайгирӣ намоед.